سلام دوستای عزیزم، به ریتم آشپزی خیلی خیلی خوش اومدید. ما طبق روال هر هفته روزهای یکشنبه، سه‌شنبه و پنجشنبه با پخت انواع غذاها و دسرهای ایرانی و خارجی خدمتتون هستیم. من ممنون میشم که با لایک و سابسکرایب منو حمایت کنید. امروز قصد دارم که یکی از غذاهای بسیار ویژه و خاص تبریزی رو خدمتتون آموزش بدم. کوکو سبزی تبریزی. بزنیم بریم سراغ مواد اولیه. سبزی تره نیم کیلو، زرشک 2 قاشق غذاخوری، تخم مرغ 4 عدد، پودر گردو 4 قاشق غذاخوری و 2 عدد گردو برای تزیین، آرد 2 قاشق غذاخوری، کره به مقدار لازم برای سرخ کردن، دارچین، نمک و فلفل سیاه به مقدار لازم. حالا میریم سراغ تهیه. خب ما نیم کیلو سبزی تره داشتیم. دقت کنید که فقط و فقط باید سبزی تره باشه و ما اینو پاک میکنیم و بسیار ریز خورد میکنیم. دقت کنید که کاملا ریز هستش و بعد من اینا رو شستم و آبکش کردم. بهتره که اینو روی یک پارچه در واقع پهن کنید و جلوی نور آفتاب اگه امکانش باشه خشکش کنید و بعد استفاده کنید. اگه امکانش نباشه مثل من میتونید از آبکش استفاده کنید. خب بچه ها الان توی ظرف مخصوص ما سبزیمون رو میریزیم. دقت داشته باشید که اگه از آبکش استفاده بکنید حتما با قاشق باید اونو مرتب زیر و رو بکنید تا کاملا خشک بشه. بچه ها چون اگه الان این سبزی خشک نباشه بعدا کوکوتون وا میره و به درد سر میفتین. حالا من نمک و دارچین و فلفل سیاهش رو اضافه میکنم. در حد نصف قاشق چایخوری کافیه و دقت داشته باشین که همش به ذائقه خودتون بستگی داره، ولی کوکو سبزی نمک رو زیاد به خودش میگیره و به اصطلاح سبزی جزو اون مواد غذایی هستش که زود شور میشه. خب حالا میریم سراغ زرشکمون. به جای زرشک قرمز از زرشک سیاه هم میتونید استفاده کنید. من زرشک قرمز رو بیشتر ترجیح میدم. خب الان وقتشه که آرد رو اضافه کنیم. بچه آرد باعث بهتر شدن کیفیت کوکومون میشه، بیشتر جمعش میکنه و از وا رفتنش جلوگیری میکنه. حتما استفاده کنید. حالا من گردوهایی که برای تزیین جدا کرده بودم رو کنار میذارم و فقط پودر گردو رو به ترکیبم اضافه میکنم. خب بچه ببینید لزوم 100% نداره که گردو رو اضافه کنیم، ولی واقعا خوش طعمش میکنه. یه ترکیب تره با گردو توی این غذا واقعا شگفت انگیز میشه، خیلی خوشمزه میکنه کوکو سبزیمونو. خب الان وقتشه که من تخم مرغ‌ها رو بشکنم و به ترکیبم اضافه کنم. نکته مهمش اینه که در واقع تعداد تخم مرغ‌ها برای کوکو سبزی باید بیشتر از تخم مرغ برای کوکوهای دیگه باشه. من 4 تا در نظر گرفتم برای نیم کیلو. به نظرتون شاید زیاد باشه، ولی خب کوکو سبزی نیاز زیادی به تخم مرغ داره تا وا نره. پس من 4 تا رو اضافه میکنم و خیلی خوب همش میزنم تا یه ترکیب یک نواختی داشته باشم و تخم مرغ با تمام قسمت‌های در واقع سبزی و گردو و تمام در واقع محتویاتش خوب ترکیب بشه تا بعدا وا نره این کوکو. یه نکته دیگه هم که هستش، اکثرا از زرشک سیاه برای این کوکو استفاده میکنن، ولی خب من ترجیح میدم از زرشک قرمز استفاده کنم. میبینید که چقدر رنگش رو خوب میکنه، طعم خیلی فوق‌العاده‌ای هم به کوکو میده. الان دیگه تقریبا محتویات آماده شده و من خوب ترکیبش کردم، میذارم کنار و میرم سراغ تابه‌ای که قراره توش در واقع این کوکومو آماده کنم. توش روغن رو میریزم. از روغن مایه هم میتونید استفاده کنید، از روغن زیتون، از هر روغنی که دوست داشتید. من از کره استفاده میکنم چون طعمش رو واقعا محشر میکنه. حالا من تقریبا نصف کره رو جدا کردم، نگه داشتم و نصفش رو ریختم داخل تابم چون میخوام بقیه کره رو به مرور اضافه بکنم.
الان اینو من میذارم روی اجاق گاز و باید کاملا ذوب بشه، چون قبل از اینکه ما سبزی رو بریزیم باید این کاملا داغ شده باشه. حالا من موادم رو داخل تابه میریزم و خیلی سریع با قاشق اونا رو در واقع پخشش میکنم تا کل سطح تابم رو در واقع باهاش کاور بکنم و هیچ جایی در واقع غیر یک نواق نمونه. و یه نکته دیگه هم که هستش بچه دقت کنید، ما از کره استفاده کردیم. کره باعث میشه که کوکومون خب خیلی خوش طعم‌تر بشه نسبت به روغن مایه. ولی اگه میخواین که کات کردن و برگردوندن این کوکو براتون راحت تر باشه، حتما از روغن مایه استفاده کنید. یا اگه برای اولین بار میخواین این کار رو انجام بدید، حتما از روغن مایه استفاده کنید. حالا دفعات بعدی که یه مقدار در واقع حرفه‌ای تر شدید، میتونید از روغن دیگه مثل در واقع کره هم استفاده بکنید و طعم بهتری هم خواهد داشت. من الان سطح اینو کاملا یک نواخت کردم، منتظرم که یک مقدار جا بیفته و در حد 3-4 دقیقه که گذشت من میام اینو کات بزنم با کفگیر نسوز. من یه سری خطا روش میندازم، سعی میکنم به 4 قسمت تقسیمش بکنم، 2 تا خط عمود بر هم میندازم روش و به 4 تیکه تقسیمش میکنم. دقت داشته باشین که اگه الان اینو برش نزنین، بعدا موقع برگردوندن سخت میشه. حالا من یه مقدار از اون کره که داشتم رو تو همین شیارها سعی می‌کنم که جا بدم و در واقع کره رو تو این قسمت ها قرار میدم تا ذوب بشه. اگر از روغن مایع استفاده میکنید که با قاشق میتونید تو این قسمت ها روغن اضافه بکنید. اگر هم که از کره استفاده میکنید، همینطور مثل من میتونید به اون قسمت ها، اون شیارهایی که هستش، کوچولو کوچولو کره اضافه بکنید تا خوب سرخ بشه. خب الان میبینید که بعد از چند دقیقه اطراف کوکو نشون میده که کاملا سرخ شده و من به کمک یک کفگیر نسوز میخوام که اینو در واقع برگردونم و قسمت دیگرش رو سرخ بکنم. و دقت داشته باشید که این یک مقدار به خاطر اینکه در واقع کره هستش در واقع روغنمون، یه مقدار سخت‌تره برگردوندنش و حتی جابجا کردنش. ولی خب اگه از روغن مایع استفاده کنید، چون باعث منسجم‌تر شدن کوکو میشه، خیلی برگردوندنش، کاست زدنش آسان‌تر میشه. ولی خب بازم اگه از کره استفاده کنید و چند بار اینو تمرینش کنید، کم کم دستتون میاد و میتونید بدون اینکه خرابکاری بکنید و کوکوهاتون وا بره، برش گردونید. حالا من همه رو برش گردوندم و بقیه کره ها رو در واقع تو این شکافایی که هستش میریزم. بچه ببینید من کره رو از همون ابتدای کار تقسیم کردم و تو چند مرحله در واقع به کوکوم اضافه کردم. حالا اگر از روغن مایه هم استفاده میکنید، باید تو چند مرحله در واقع روغن مایه رو بهش اضافه کنید، چون اگر یه جا اضافه بکنیم، کوکو سبزی خیلی زود همه روغن رو به خودش میگیره و در واقع خیلی چرب میشه. ولی من اینجوری خیلی تیکه تیکه و آروم آروم اضافه میکنم و فقط از این کره برای سرخ کردن در واقع کوکو استفاده میشه و زیاد به خودش نمیگیره. خب الان من برای تزیین از گردوهام استفاده میکنم. میتونستید قبل از اینکه این کوکوها رو برگردونید از این گردوها استفاده کنید، ولی خب چون با روغن یه مقدار سرخ میشد، یه ذره حالت تلخی داشت اون موقع گردوهاتون و الان به این ترتیب خیلی خوشمزه تر خواهد بود وقتی که سرخ نشه. الان دیگه تقریبا آماده است و ما میریم برای سروش. به به، چه کوکوی زیبایی شده، واقعا خوش‌طعم و بسیار بسیار عالی. من اینو تقدیمش میکنم خدمت دوستان عزیزم
امیدوارم که تهیه‌اش کنین. به عنوان یکی از پیش‌غذاهای بسیار بسیار خوشمزه تو شهر تبریز هستش این غذا و توی مهمونی‌ها همش ازش استفاده میشه. یکی از نهارا و شامای بسیار بسیار خوشمزه هم میتونه باشه. بچه‌ها اگه از این برنامه خوشتون اومد لطفاً با لایک و سابسکرایب منو حمایت بکنید. تا برنامه دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار.